حتی اگه اون دوتا مجرده مثلا خیانت کنن به اون متعلم میگه آقا تو زن گرفتی دیگه، از بازی خارج شدی. ازدواج که چه اتفاق مهمی افتاده، مثلا همه درها که بسته نشده، زنت با زن داده شد مثلا در ارتباط باشه. توی خانواده‌ای که یه دختر طلاق گرفته تقریبا میگم شانس طلاق زیاد شد. بین مردها این تشویق گاهن کمتره. چرا؟ چون که یه خورده پایبندترن به این که آقا مثلا خانواده مهمه. مثلا یه ضعفه که تو خال زنک باشی، بری پیش دوستات بگی یا بخوای ازشون راهنمایی بگیری یا تایید بگیری. خانم‌ها از قدیم دنبال قدرت نرم بودن. همین تایید طلبی که گفتی مثلا خود یکی از دلایلی که دوره شاید حتی اون عدم تعهد توی رابطه ازدواج صورت میگیره گاهن تشویق دوستانه دیگه. حالا معمولا بین مردها این تشویق گاهن کمتره. چرا؟ چون که یه خورده پایبندترن به این که آقا مثلا خانواده مهمه. تو اگه با مردها صحبت کنی از 10 نفر احتمالاً 7-8 نفرشون اینجوری باشه که حالا که ازدواج کردیم تموم دیگه اون دنیا. مثلا یعنی هر کار کردیم از الان به بعد، ولی دیگه تمومه. دو نفرشون عزاداریش هم میکنن. آره 2 نفرشون ولی شاید مثلا تشویقت هم بکنن که نه آقا حالا حالا مثلا ازدواج که چه اتفاق مهمی افتاده، مثلا همه درها که بسته نشده. اما توی دنیای زنها من یه خورده برعکس این جریان رو دیدم. اگر شما یک زن رو با تعهد محاصره کنی، احتمال خیلی زیاد تمام دنیاش بشه تعهد و همیشه تعهد رو در واقع بیا تبلیغ کنه. اما اگه یک زن رو با عدم تعهد محاصره کنی، اون اتفاقی که مثلا برای مرد بتا بین کلی آدم که دارن سیگار میکشن بهش تعارف بکنن بگن بله، احتمالاً به اون زن هم اگر بگن آقا تعهد نداشته باشه، شانس اینکه بگه بله حداقل از دید من در جامعه زیادتر شده. یعنی چی؟ یه مثال برای من بزن. ببین اگر من گفته هم یه خورده برمیگرده از دنیای تاریخ در واقع معاصر ما که شما صحبت قدیمی هست که آقا زنت با زن داده شد مثلا در ارتباط باشه، با خواهرت که مثلا شوهر داره در ارتباط باشه، با مادر در ارتباط باشه. خیلی خیلی الگوی جالبیه که اگه توی یه خانواده‌ای یه برادر اولی 3 تا بچه داشته باشه، احتمال اینکه تمام برادرهای دیگه و حتی خواهرهای توی خونه هم 3 تا بچه داشته باشن زیاد میشه. چون این فقط با هم دیگه در ارتباط بودن. زنها در واقع دنیا رو یه خورده اون شکلی میبینن. حالا تو فرض کن تو دنیای امروز توی یه خانواده اگه یه دونه دختر طلاق بگیره، شانس اینکه بقیه دخترها طلاق بگیرن خیلی زیاد میشه. نمیگیم لزوما طلاق میگیرن. اینو بر اساس آمار داری میگی یا بر اساس مشاهدات؟ من فقط مشاهده. هر آنچه من دیدم توی خانواده‌ای که یه دختر طلاق گرفته تقریبا میگم شانس طلاق زیاد شده. من نگفتم این حتما میگیره، شانسش خیلی زیاد میشه. و بچه اول منظورته یا نه لزوما بچه اول، بچه‌ای که ازدواج کرده، حالا شاید بچه آخر اول ازدواج کرده، کسی که تجربه جلوتر داره. بعد حالا مثلا فکر کن یه دختری شاید هیچ خواهربرداری هم نداشته باشه، اما دوستانی داشته باشه که خودش رو با دوستانی محاصره بکنه که اینها عدم تعهد داشتن. حالا لزوما طلاق هم شاید دلیلش زیاد باشه. آره شاید لزوما از طرف مرده باشه مشکلش، یعنی اجبار بوده. ولی اگر اختیار بوده باشه و یه زن رو با اختیارات یه سری زن دیگه محاصره بکنه، شانسش زیاد میشه. این چطوریه؟ فکر می‌کنی این برای خانوماست یا برای آقایون نسبتش کمتره؟ برای آقایون تقریبا هنوز هم که هنوزه توی جامعه متأهل‌ها طلاق ننگ محسوب میشه. خب خیانت چی؟ مثلا یه آقایی ننگ هنوزم ننگ در جوامع خیلی سنتی تر. مثلا این همون سوال خودت، مثلا یه آقایی توی جمعی از دوستانی هست که این دوستاشون همه ازدواج کردن ولی همه خیانت میکنن به خانمشون، یا توی جمعی از دوستانی که همه دوست دختر مثلا پارتنر ثابت دارن، ایشون هم داره ولی اونا خیانت میکنن. به نظر تأثیر اینها روی این آقا نسبت به تأثیر اطرافیان اون خانم روی اون خانم تغییر میکنه؟ یه فرق ریزی داریم ما مردها نسبت به زنها، این که ما در مورد چیز زیاد هم صحبت نمی‌کنیم. خیلی یعنی اگر تو یک جمع مردونه بشینی 5-6 تا مرد باشن، دو تا نه، 2 تا فرق داره. ولی این عدد 2 بیشتر بشه، شانس این که اینا در مورد اینجا صحبت کنن خیلی کم میشه. درسته. و تقریبا میگم دلیلش هم همون ننگ اجتماعیه که هنوز با ما. یعنی تو اگر زن گرفتی حتی به زن دیگه نظر داری، برمیگردم میگم آقا مگه زن نگرفتی؟ یعنی شرم بر تو، این چه کار زشتی. حتی اگه خودشون خیانت کنن، حتی اگه اون 2 تا مجرده مثلا خیانت کنن به اون متعلم میگه آقا تو زن گرفتی دیگه، از بازی خارج شدی. میدونی من چه جور نگاه میکنم بهش؟
اولا اینکه یه سری مسائل مهمه و یکی اینه که خب خودت میدونی رفتارشناسی خوندی، اطلاعات تو این زمینه کامله. آقایون به خاطر همین که کلا بر اساس هورمون‌هاشون و مرد بودنشون دوست دارن هدایت بکنن، دوست دارن مثلا مدیر باشن، دوست دارن حرف اولو بزنن، دوست دارن که کارشون درست باشه، سرزنش نشن، کسی بهشون راه حل نده، ازشون ایراد نگیره، انتقاد نکنه. به خاطر اینها شاید خیلی مسائل رو نمیان برای دوستاشون آقایون دیگه باز بکنن. خب ترجیح میدن اینو خودشون منیج بکنن و این اصلا یه ضعفه که تو خال زنک باشی، بری پیش دوستات بگی یا بخوای ازشون راهنمایی بگیری یا تایید بگیری. پس مردا سعی میکنن اینو خودشون منیج کنن و این برمیگرده به خب ویژگی‌های مردانشون. ولی خانم ها اینو با هم دیگه شور میکنن. چرا؟ چون خانم ها از قدیم دنبال قدرت نرم بودن، چون اون قدرت بازوی آقایون رو نداشتن، پس رفتن به سمت اینکه با سیاست تر باشن، هوش اجتماعی بالاتری کسب بکنن و این از طریق گفتگو و شیر کردن تجربیاتشون با هم دیگه مثل یک کلونی خودشون رو رشد بدن. خب که بتونن توی اون جامعه زنده بمونن، رشد کنن، پیشرفت کنن، اون چیزهایی که میخوان رو به دست بیارن. پس اینکه خب اصلا سابقه تاریخی داره که چرا خانم‌ها با هم دیگه صحبت میکنن، با آقایون صحبت نمیکنن. اما خانوم‌ها چون همدلی بیشتری هم دارن، اگر یک فردی خیانت بکنه مثلا به پارتنرش و دخترای دیگه تو اون جمع باشن و این رو بفهمن، شاید سریع نیان بهش بتوپن یا انتقاد کنن یا انگشت اشاره‌شون رو بگیرن بگن تو بدی، حتی اگر تو ذهن خودشون این باشه که این کار بدیه، چرا این طرف این کار کرده، ولی میگن آره ولش کن، مردی که اینجوری، پسر اونجوری. یعنی تو رو یه بال و پری بهت میدن، یه هولید میدن، تو درست میگی، تو راست میگی، حق با توئه. چون خودشون هم درونن نیاز به این تاییده، این پشتیبانیه دارن دیگه. چون این حس رو در خودشون دیدن و پیدا میکنن و میشناسن، در طرف مقابل هم در دوستاشون هم میشناسن و این بکاپ رو بهشون میدن که حق با توئه. من مشکل رو واقعا همین میبینم الان توی ریشه‌های طلاق امروز. یعنی که خب واقعا باید چیکار کرد الان؟